مریم، این لباسای منم بشور لطفا. ممنون. امروز پسر کوچیکم بهم گفت عروس آوردید خونتون. آره خیلی دوست داشتنیه. برادرزاده خودمه. خیلی عالیه. از وقتی خونم اومده خونه انگار یه جون دیگه گرفته. عمه لباسا رو کجا آویزون کنم؟ دخترم این چه سر و وضعیه واسه خودت درست کردی؟ ببین زینت از آپارتمان روبرویی اومده که تو رو ببینه. بیا باهاش آشنا شو. سلام، خوش اومدی. علیک سلام. میبینم ماشاءالله عروستون خیلی خوشگله. ماشاءالله خیلی خوشگله، خیلی خوشگله. عمه جون لباسا رو کجا آویزون کنم؟ دخترم اون پشت بالکن هست. اونجا طناب وصله، میتونی لباسا آویزون کنی. با دقت آویزون کن، رنگ لباسا با هم قاطی نشن. باشه؟ باشه. خب من دیگه میرم. خیلی خوب عزیزم، اما بازم بهمون سر بزن. باشه؟ میام حتما میام. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.